شاید شنیده باشین که تاثیر دارچین و درمان دیابت خیلی زیاده و به مرور زمان این بیماری رو درمان میکنه و مصرف اون هم هیچ خطر و آرزه ای نداره اما آیا واقعیت داره؟ دکتر حمید سجاد هستم متخصص بیماره های داخلی تو این ویدیو میخوام درباره این مطلب صحبت کنم اگه علاقه من هستین ادامه ویدیو رو ببین اولی سال این که آیا باید به اینجور حرفا که توی کوچه و بازار میشنویم باید اعتماد کرد و اون که میشنمی رو عملی کنیم خب خوبه که دارچین رو روی نان بلغور بپاشیم یا از اون برای مزه دار کردن چای یا دمنوش استفاده کنیم اگه تمیش رو دوست دارین ازش استفاده کنید و ازش لذت ببرید اما اگه بر اساس چیزهایی که از این اون شنیدین امیدوار هستین که دارچین به شما کمک کنه تا دیابت خودتون رو درمان یا حتی کنترل بهتری داشته باشیم. باید بگم که زیاد امیدوار نباشین یا حداقل اینکه امیدوار باشین اما شیوه های درمان و کنترل دیابت خودتون رو که توسط پزشک به شما پیشنهاد شده کنار نذارید سوال اصلی که در ذهن شما ممکنه پیدار بشه اینه که آیا واقعا دارچین برای درمان دیابت مفیده باید ارز کنم هنوز مشخص نیست که آیا دارچین برای دیابت مفید هست یا نه یافته های طرقات مختلف نتایج گوناگونی رو نشون دادن و انجمن دیابت آمریکا مصرف دارچین برای درمان دیابت رو رد کند. ولی چندین مطالعه کوچک به کم اهمیت مصرف دارچین رو با کنترل سطح قند خون بهتر ربط دادن. برخی از محققان معتقدند که دارچین ممکنه قند خون رو با کاهش مقاومت و انسولین کم کنه. در یک مطالعه داوطلبان برای چهل روز از یک تا شیش گرم دارچین مصرف کردند و یک گرم دارچین تقریبا نیمی از یک قاشق چای خوریه محققان متوجه شدن که دارچین میزان کلسترول افراد رو به میزان 18 درصد و میزان قند خون اونها رو تا 24 درصد کم کرده اما در مطالعات دیگه ای دارچین باعث کاهش میزان قند خون و کلسترول نشد به طور کلی برای داشتن رژیم غذایی دیابتی باید با فرد خبره در این زمینه مشورت کنید و به گفته دیگران اعتماد نکنید چون دیابت هر فرد با فرد دیگه متفاوته و نمیشه برای همه یه نسخه پیچید حالا سوال بعدی اینه که اگر من از دارچین برای درمان دیابت استفاده کنم آرزه هم داره یا نه اگر شما مشکل و بیماری کبدی نداشته باشید میتونید از خوردن دارچین در غذا لذت ببرید اگر دچار مشکلات کبدی هستید مراقب باشین چون مقدار زیاد دارچین ممکنه سبب بدتر شدن بیماری شما بشه اگر از مکمل های دارچین استفاده میکنید باید اول با پزشک خودتون مشورت کنید مخصوصا اگه دارویی مصرف میکنید حتما باید توجه داشته باشید که مصرف بیرویه هر ماده غذایی یا داروهای مکمل منجر به بروز عوارض دیابت هم میشه یه مسئله دیگه بحث تداخل دارچین با مواد غذایی دیگه است اگه هر کدوم از مواد غذایی که اشاره میکنم رو میخوریم باید در استفاده همزمان از دارچین احتیاط کنیم خربوزه، زغالخته، سیر، شاه بلوط و گیاه جینسینگ همین موضوع با داروهای دیابت هم صادقه اگر شما و پزشکتون تصمیم گرفتین که دارچین رو امتحان کنید توجه کافی به میزان قند خونتون داشته باشید و به هیچ وجه داروهای خودتون رو قطع نکنید یا مقدار اونها رو تغییر ندید مصرف دارچین با داروهایی که بر کبد تاثیر میذارن ممکن مشکلات کبدیتون رو بیشتر کنید. کلا اگه مشکلات کبدی دارین در مصرف دارچین احتیاط کنید اگه میخواین به اینترنت و گفتهای دیگران برای درمان دیابت تکیه کنید باید بگم سخت در اشتباهید زمانی میتونید کنترل دیابت و بهبود به موقع اون رو تجربه کنید که با پزشک خودتون که حتما تجربه کافی در دیابت داره مشورت و قبل از مصرف هر ماده غذایی برای خوردن اون برنامه غذایی رو داشته باشید همونطور که گفتم خوردن بیش از حد بعضی از ادویجات عوارض ایجاد خواهد کرد اگه تا حالا عضو کانال من نبودین همین الان از چین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنید تا در جریان بروسترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرید لایک و کامنت هم فراموش نشه اگر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون